بعد از 1 سال. سلام برای بچه‌ها، مزی هم خوش اومد به یه ویدیوی جدید. همونطور که گفتم بعد از 1 سال، همونطور که احتمالا نمیدونید من 1 سالی هست کار نکردم تو یوتیوب و برای همین یکم سختمه دارم ویدیو میگیرم. برای همین اگه چرت و پرت زیاد میگم و اینا دیگه حالا به بزرگی خودتون ببخشید. اونم بعد از 1 سال با چه گیمی اومدیم با ماینکرافت سوروایوال. بکیرم الان من چیکار کنم؟ خب بدون معطلی بریم شروع کنیم. اول از همه که احساس میکنم یه ورلد جدید باید درست کنیم. اسمش چی بذاریم؟ خب بعد از یکم فکر طولانی فهمیدم اسمش چی بذارم. اسمشو میذاریم به نظرم اسم خیلی خوبیه. بابا 1 ساعت اینجا چقدر طول میکشه این لود شه. بالاخره لود شد. چقدر لگم من. فکر کنم فعلا داره لود میکنه، برای همینه. پس یه کمی باید صبر کنم. شیدری که زدم چقدر خداست. بعد این چیه دقیقا؟ شیت کنار یه کشتی اسپان شدم. مثل اینکه جای زیاد خوبی اسپان نشدم. جزیره است؟ نه اونور. اوکی. چی بود من دیدم؟ اوکی یه ریدم. بایستی اول ببینم کجا اسپان شدم. یک گوسفندم اینجا هست برای ساخت تخت. ما همین اول میزنم یک گوسفند رو میکشیم. داره لک شدم. راستی شیده رو حال میکنه. آسمون رو نگاه، خورشید نمیکن. کور شدم. گوسفندا رو اول بزنیم که هم غذا رو داشته باشیم. تخت رو همین اول درست کنم، چون از جایی که خیلی نوبم توی ماینکرافت میگم شاید یکم مشکل پیش بیاد برای شبا. خب این از ست. اول از همه اون بالا مپ هست. باشم نیده بودم مپ. خب مثل اینکه جایی نسبتا خوبی استان شدیم. جای زیاد بدی نیست. دورمونم آب است. کیفیت آبو نگاه. واو باشم. بایسته برم توش که زیاد قشنگ نیست، ولی خب جدی قشنگه. باشم. خب این کشتی هم لوت کنیم، شاید لوت خوبی توش باشه. برای همین اول احساس میکنم چیز خوبیه. این لوته اگه خفه نشیم. حالا ما اینا رو باز میکنیم. شروال این نمیدونم چیه. برگم به اون داد. خوب است. وای نفس بگیر. یه دونه احتمالا یه دونه دیگه هم باید باشه اینجا فکر کنم. آره درش هم اینجا هست. بسه برم پایین دوباره. برو پایین. آره هست. خوب است. پشمام دایموند چقدر چیزای خوبی داره میده. وای نمورم. باشه چه لوتای خوبی یهویی داد. خیال میکردم چرت و پرت میده. پشمام 7 آیرون. احساس من با اینا هم میشد آیرون درست کرد. فعلا بایسته برم چند تا چوب بکنم. مثل روال همیشه یک ماینکرافت پلیر چوب میکنه. فقط چوب. زندگی به دور چوب است. خب احساس میکنم 5 تا دیگه باید کافی باشه یا نه 20 تا. خوب است. یکی عدد کرافتینگ تیبل درست میکنه. خب اول از همه احساس میکنم باید استیک درست کنیم. یه دوتا که نه 8 تایی درست. شروال دارم. شروال چطوری میشه پاتی کنی؟ نایس. یه لحظه بایستا. این چند تاش شرواله؟ آره این چند تاش پروتکشن 2. نایس. نمیدونم درست چی کار میکنه ولی خب خوب است. 7 تا آیرون هم داریم. بایستا میشه یعنی آره میشه چیز درست کرد باش. پیککس و تبرم شاید بشه درست کرد. آره نایس. خب خیلی افتادیم جلو همین اول. سنگ اینجا نیست. ای بابا فعلا اینو من بکنم. یاد زویست اسم اینو چیه؟ اسمیتینگ تمپلیت نمیدونم درست چی کار میکنه ولی خب فعلا فکر نمیکنم به دردمون بخوره. فعلا میریم یکم گوش جمع کنیم. به پری بیشتر دمیج میده. نایس.
خب اول از همه که احساس میکنم باید بریم یه جای درست پیدا کنیم برای خونه ساختن. شاید یه چند تا حالت نقشه طور برای زندگی خود راه میاندازم. اول از همه که باید تخت جور میکردیم که الان جور کردیم چون 4 تا پشمو داریم. بعدش باید برم خونه درست کنم. بعدش میرم توی غار سنگ و اینا میکنم. یکم آرمور فکر کنم شاید درست کنم چون که نوب سگم یا میبینی شب میمیرم. فعلا احساس میکنم باید برم خونه درست کنم. پس همین اول میریم سمت خونه درست کردن. او اینجا یه حوض‌طوری هست. احساس میکنم همینجا خونمو درست کنم قشنگی بشه. البته شن هست ولی خب قشنگی. وایسید اینجا رو یکم صاف میکنم. بعدش حالا میبینم چیکار کنم. خب مثل اینکه زیادم نیاز به بیل نداشت ولی خیلی سریع جمع شد. اصلا نگاه کن صاف بودن و جدی خب اوکی دیگه همینجا پس خونه رو میسازم. ولی اول از همه باید بریم یکم چوب بکنیم. اوهو چقدر خوشگله. چیکار میکنی تو حالا؟ نمیشه اینو کن؟ هیچی نداد آخه نمیدونم چرا ولی یو کرم. البته نه وایسا ببین این باعث نمای خونه است. میدونی پنجره اینجا درست میکنم برای همین یه دونه درخت. این درخت بزرگی هم که طول میکشه کندنش. پس ما میره همینا رو میکنه. آها لاوا کنارشه. درست نمیدونم با کدوم چوب باید خونم رو درست کنم ولی خب ما همین چوب رو میکنم. چیکار کردم؟ پوست چوبا رو میشد کند. پشمام این برای خونه سازی احساس میکنم به دردم میخوره. قشنگ میشه نمای خونه. چرا نمیتونم بدم؟ آها اوکی مثل اینکه غذا نداشتم. آها ایوه من اصلا به نقشه توجه نکرده بودم. مثلا چی رو نشون میده؟ شمال جنوب و اینا رو که نشون میده که زیاد به دردمون فکر نمی کنم بخوره. مابا رو نشون میده. این قرمزه دارن چی هن؟ قرمزه چی کار میکنن؟ قرمزه آیتمایی که رو زمینه رو نشون میده. اوکی فعلا یکم دیگه چوب احساس میکنم نیاز دارم. خونم رو میخوام یکم بزرگ درست کنم. 2 طبقه دولوکس. خب چوبا رو جمع کن بودو بریم سمت کرافتینگ تیبل یه دونه تخت درست کنم. خب تخت احساس میکنم باید یه نیستم. اینجا نقشه داریم. سپر میتونم درست باشه ما که راضیم. همون یه دونه دایموندی هم که دارم میتونم بدم. این به درد نمیخوره. از این نمیتونم دارم. اوکی ای وای فرار کن یه تیر کمان دار اومد. ای وای دنبالم. ما همینجا میخوابه. شربالم رو نگاه میکنه. اینم بک. شیت بارون این از بین نمیره؟ نه بارون تمام شد. ایوه بند اومد. بمیر پدر سک. نبرد. بیسته میخوام جوان مردی که نه میخوام چی رو زد. شیت از این کوچولو افتاد دوباره. مرد. جا خالی میدم در حدم نیستی پدر سک. بمیر تو را به خدا. مرد. وایسا یه چی بهم داد. تیر بهم داد. نمیدونم به چه دردم میخوره ولی راستی من شیل درست کردم. شیل چطوری؟ وایسا قدرت بیا تورم بزنم نزدیک محبته من شده. ایوه مرد. نیس اینم تیر داد. بهم چیز داد. استخون اسکلت هم چیز. کرافتینگ تیبل رو میکنیم. البته نه کرافتینگ تیبل رو نباید بکنی. اوکی حالا اینو اینجا میذاریم. اینا رو هم میذاریم. یه 40 دقیقه احساس میکنم فقط باید کلیک کنم. درسته؟ دستم درد گرفت. خب اوکی تمام شد. اینا رو هم وایسا تبدیل کنم. چوبایشون متفاوته. اوکی اینم تبدیل کرد. خب چی میشه حالا با اینا درست کرد؟
یکی اینجا یکی اینجا یکی اینجا یکی اینجا. خونم چند در چند درست. وایسا وایسا وایسا، یه کاری میشه کرد. وایسا، خونه ویلیجی نمیشه درست کرد. چند تا از اینا بیسته بکنم ببینم قشنگ میشه. اگه قشنگ شد که همونطوری درستش میکنم. میخوام گوشه های خونم رو چیز بذارم، چوبای عادی مثلا مثل همین. ببینم قشنگ میشه اصلا. این اینجا بذاریم. او راستی خونم رو میخواستم دولوکس درست کنم، یکم بزرگترش میکنیم. اینو اینجا میذاریم. چند تا از بار اومدم؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 9 تا از اینجا اومدم. 64 تا دیگه بهم بده. الان از این ور چند اومدم؟ 1 2 3 4 5 تا از این ور اومدم. تمامه. اینم اینجا میذاریم. دوباره همینو میریم. چه صدایی خوبی میده وقتی این چیزاش کنده میشه. ویسا ویسا این بالایا چقدر آرامش بخشه جدی. یه دل میگه برم یه دلم. اینو بکن ببریم تو. وایسا الان من میتونم الان وسط در. آره خوبه، قشنگ شد خونه. وایسا یه دونه درم درست کنم. در رو چطوری میشه درست کرد احیانا؟ در میخوام درمو بذارم. نه یعنی اینکه در بذارم برای خونه. همینو درست میکنی. 3 تا هم درست کرد، چه جالب. اینو اینجا میذارم. خوشگله. یکم شبیه در زندان میمونه ولی خب خوشگل. تختمو فکر کنم اینجا داشت. آره رو دستم کورم. یکم سقفم خونه نداره، یکم بی سقفم. میدونی چی میگم؟ سقف بالا سرم نیست. بعد یه پله هایی هست که برای سقف میذارن. آره همینا. از اینا میشه درست کرد. چند تا یه مقدار. چرا بهم نمیده؟ یعنی درست دارم نمیفهم ولی او نکنه با بذارم روی. اوکی. مثل اینکه فکر کنم باید دونه دونه درست کنم. نمیدونم چقدر نیاز دارم ولی فکر کنم 40 تایی ساختم. آره ریاضی قوی. خب اینو چطوری من باید بذارم؟ وای بایستا. آره دیگه اینطوری باید باشم. آها اوکی. سقف خونمون دیگه درستی کنیم و میخوابیم. وایستا الان ببینم از داخل خوشگل شده یا نه. از لمای بیرون که باید خوشگل شده باشه. آره خوشگل شده. بعدا آره بهترش هم میکنم. از داخل what the fuck. این که خیلی تاریکه. وایستا فعلا برم بخوام. شاید داره این که داره شب میشه اینقدر تاریک شد داخل خونه. بازم تاریکه. او راستی فکر کنم باید بریم یه چیزایی هست درست کنیم. یه چراغ هایی فکر کنم. چراغ توری هم چیزی. چستم فکر کنم میشه چیز توش گذاشت. از اونجایی که خیلی دستم پره ما چست میکنیم. خب گلد داریم، دایموند داریم، لپیز. او راستی من این هنوز دارم اون چیزا رو. آیرون پیککس رو خوبه. یکم دیگه میخوام برم معدن. احساس کنم فایده داره. باید برم چیز بکنم. هم باید برم سنگ بکنم هم زغال برای ساخت همون چیزی که دارم میگم. اگه اشتباه نکنم اسمش تورچ بود یعنی هم چیزی. او اگه اشتباه نکنم آره این آهنه. پشم چقدر سریع. او اینم زغاله. چیزایی که میخواستم سریع گیرم اومد. این قاره هم یکم از خونم دوره ولی خب احساس میکنم همین قاره خوبه برای اینکه بیایم ماین کنیم و این کارا. چقدر زغال. بعد لول هم میدن. حالا نمیدونم لول اپش به چه دردی میخوره ولی خب الان لول 5 شدم.
خب اوکی زغالاش بکنم دیگه تمام شد. بسه برم اون تو فکر کنم آره خیلی طولانیه این قارش. اوه وقتی که میری تو قاره هم دوباره نقشه داری. اینجا چقدر بلنده. اون چیه؟ اوه هست هم چیزاست نور میده. پایین یکم اسکلتون اینا زیاد است من میترسم برم پس نمیرم. همین ما میریم بالا. بیشتر میریم بالا. خب خونمو گم کردم. الان که دارم میگم فکر میکنم خونمو گم کردم. و یه چیزی هم اونور هست. کریپره؟ جدی؟ این وقت روز؟ What the fuck؟ گوسفند گوهی ای شمام. این پوستشو میخواستم. اوه میشه باش تخت گوهی درست کرد. جالب. ایسا آره سمت اون دوتا زنبوره اگه اشتباه نکنم بودیم اگه تو مپ ببینید. بعد فکر کنم باید میرفتم این ور. اون خونمه. او ماهی بکشش. یه چیزی بهم داد. ماهی داد. او سالمون بود پشام ماهی گرون. اگر که نمیدونید سالمون اصل یکی از گرونترین سالمونه که نه یکی از گرونترین ماهی است. برای همین من الان پول دارم. خب فکر کنم باید چوب بیاریم. این پوست که نه پشم قهوه‌ای هم که میذاریم اینجا حالا بعدن استفاده میکنم. بعدش هم این هندونه ها رو میذاریم این بالا. چراغ درست کنم. چراغ کجان؟ فکر کنم باید اینا رو اینطوری میکردم که الان میتونم چراغ درست کنم دیگه نه؟ چراغ چراغ نباید اینطوری باشه دیگه. آره اوکی پس میدونم مثل اینکه چطوریه. خب اوکی 16 تا چراغ الان داریم ما. چراغ همینطوری هم نور میدن پشمام. ولی ما حالا میکنیم. یه دونه اینجا یه دونه اینجا یه دونه اینجا یه دونه هم اینجا. برای تریپ کار یه دونه هم این بالاش میکاره برای زیبایی خونه. یا نه میتونم این وسط بکنم. اینو بکن. ایوه یه دونه دیگه هم این وسط میکارم. یه دونه این وسط میکارم. وسط نبود. ای وای یه دونم اینجا میکارم. خب اوکی خونه جدی نورانی شد خوشحالم. خب اوکی بعد از خوردن تمام غذا یکم سیر شدم و خونه هم تکمیل شد. خونه نسبتا قشنگی هم شد. حالا از بیرون نزیاد ولی خب از داخل قشنگی. ببینید حال کنید از داخل شبیه مثلا یه معبدی چیزی یکم ترسناکه ولی خب برای بچه مرسی از اینکه ویدیو رو دیدید. ما خونمون رو که ساختیم تخت و وسایلمون هم که تا حدودی درست شد و وضعیتمون الان تا حدودی بهتره. پارت بعدی حالا سعی میکنم خونه رو یکم قشنگ‌تر کنم برم تو اون غار بزرگه و یکم حالا این دور و بر رو بگردم ببینم چی دور خونم هست. پس تا ویدیو بعدی فعلا خدافظی.